بیشتر مردم میپرسند که اگر امام زمانی وجود دارد و قرار است ظهوری رخ دهد، پس وی کجاست؟ آنها اظهار می‌دارند که اگر بنابود ظهور اتفاق بیفتد تاکنون رخ داده بود. در پاسخ باید توضیح داد که حضرت نوح 950 سال قومش را راهنمایی کرد و تنها در یک روز طوفان شروع شد. قوم فرعون، لوط و دیگر اقوام نیز تا یک روز پیش از نابودی بر قدرت خود استوار بودند. چه بسا تا نیم ساعت پیش از آن واقعه همان حرفهایی را می‌زدند که امروزه درباره امام مهدی از مردم شنیده می‌شود. خداوند فرمان ظهور را در یک شب و به شکلی غیر منتظره مهیا می‌سازد. بزرگترین علامت ظهور امام زمان قیام سفیانی از سوریه به شمار می‌آید که در این باره قبلا ویدیویی در کانال ما ساخته شده و شما را دعوت به تماشای آن می‌کنیم. قیام تحریر شام سوریه را به میدان فعالیت سفیانی بیش از ظهور تبدیل کرده است. سفیانی فردی سالخورده است و برای قیام آماده می شود. تمام نیروهای پشتیبان ایران توسط آمریکا و اسرائیل هدف قرار گرفتند. حماس، حزب الله، یمن و حشد شعبی را تضعیف کردند تا به ایران دست یابند. نبرد با ایران به معنای آغاز جنگ جهانی سوم است، یعنی آرماگدون، یعنی میلیاردها کشته بر روی زمین. نامهای جنگی به نمایش قدرت می‌پردازند و تجهیزات آماده می‌گردد. همه برنامه‌ها از پیش طراحی شده است. چین به تایوان که تحت حمایت آمریکا قرار دارد حمله می‌ورزد. روسیه به اوکراین که مورد پشتیبانی اروپا است یورش می‌برد. از سوی دیگر اسرائیل و متحدانش یعنی آمریکا و انگلیس با پشتیبانی از گروه‌های تروریستی در سوریه آنها را به سوی عراق و ایران روانه می‌سازند. در پایه روایات 1/3 جمعیت کره زمین بر اثر بیماری‌ها و حوادث طبیعی مانند سیل و زلزله نابود می‌شود و این به خاطر تغییر مدار مغناطیسی کره زمین است که به سرعت در حال دگرگونی است تا چندی بعد شاهد این باشیم که خورشید از مغرب طلوع کند. 1/3 دیگر نیز در جنگ‌ها و خونریزی‌ها از بین می‌روند. از این رو بسیار سفارش شده است که اگر این روزها را تجربه کردید فقط در خانه خود بمانید و همانند گلیمی در منزل خود باشید تا زمانی که امام زمان قیام خود را از مکه آغاز نماید. سپس برای بیعت و یاری او به کوفه که مرکز خلافتش خواهد بود رهسپار شوید. اما تا آن هنگام هیچ حرکتی انجام نداده و بیهوده جان خود را از دست ندهید. دستور روایات روشن و آشکار است. باید زنده بمانیم و هم خود و هم خانواده‌مان را حفظ نماییم. پرسش اینجاست: چگونه؟ واقعا چطور میتوان زندگی را ادامه داد؟ اولین چیزی که باید فرا بگیریم آماده سازی ذهن است. در جنگ جهانی سوم وقتی برق قطع شده است، گازی هم نیست و آب وجود ندارد، استرس قادر است ما را از پای درآورد. باید خود را آرام نگه داریم و به خود بگوییم من توانایی دارم، من نیرومندم، من زنده خواهم ماند. این مسئله بسیار ارزشمند است. بیایید همین حالا تمرین را آغاز کنیم. نفس عمیقی بکشید و اجازه دهید ترس از وجودتان خارج شود. امام علی علیه السلام می‌فرماید بزرگترین گناه ترس است. زیرا در چنین شرایطی اگر ذهنتان استوار نباشد جسمتان نیز مقاومت نمی‌کند. باید بیاموزیم با حداقل‌ها و کمترین‌ها زندگی کنیم. در تاریکی و سرما خود را حفظ نماییم. این اولین گام است. حالا به یک جمع کوچک همانند خانواده و دوستانتان بیاندیشید. باید با یکدیگر گفتگو کنید و به هم امید ببخشید. زیرا تنهایی در جنگ مرگبار است. باید گروهی تشکیل دهید و با هم برنامه‌ریزی نمایید. این گونه می‌توانید پایداری کنید. اکنون ذهن خود را آماده سازید، زیرا قرار است مطلب بسیار مهمی بیاموزیم. مطلب مهم غذاست، زیرا بدون غذا نمیتوان دوام آورد. بهترین غذا برای این موقعیت چیست؟ سویق همان پودر مقوی است که از گندم، جو و نخود تهیه می‌گردد. این ماده نه به گاز نیاز دارد و نه به برق. کافی است آن را تفت دهید و ذخیره سازید. برای تهیه سویق گندم، جو یا نخود خشک را انتخاب کنید. اگر سویق کامل می‌خواهید هر سه را با هم ترکیب نمایید و اگر دسترسی ندارید
می توانید فقط از یکی استفاده کنید. توجه نمایید اگر می خواهید از ترکیب هر سه با هم بهره ببرید که با آن سویق کامل می گویند می بایست فقط در موقع مصرف آنها را با هم مخلوط کنید تا در صورت خرابی هر کدام بقیه آنها خراب نشوند. آنها را در تابع با شعله کم یا در فر با دمای 150 درجه به مدت 20 تا 30 دقیقه تفت دهید تا برشته شوند. وقتی عطر آنها بلند شد کار تمام است. پس اجازه دهید خنک شوند، آنها را در آسیا بریزید و پودر کنید. این سویق را در ظرفی در بسته نگه دارید. اگر به درستی تفت داده شود تا 6 ماه یا حتی 1 سال ماندگار میماند. هر نفر برای 1 ماه به 2 الی 3 کیلوگرم سویق نیاز دارد. روزی 2 تا 3 قاشق غذاخوری چه خشک با آب و چه به صورت فرنی مصرف شود انرژی شما را حفظ می کند. سپس به عسل می رسیم. عسل معجزه است. فاسد نمی شود. نیرو می بخشد و ضد باکتری است. نفری 500 گرم تا 1 کیلوگرم برای 1 ماه ذخیره کنید. می توانید 1 قاشق عسل را با 2 قاشق سویق مخلوط کنید. هم طعمش بهتر می شود و هم شما را نیرومندتر می سازد. این را از دست ندهید. میوه خشک را نیز به خاطر داشته باشید. خرما، کشمش، انجیر اینها سبک و پر انرژی هستند و تا ماه‌ها ماندگاری دارند. نفری 1 تا 2 کیلوگرم برای 1 ماه کافی است. آنها را در کیسه پارچه‌ای نگه دارید و هرگاه گرسنه شدید 1 مشت میل کنید. این گونه گرسنگی را تحمل می‌کنید. حال آب. بدون آب هیچ کس نمی‌تواند زنده بماند. در جنگ جهانی سوم که آب لوله کشی قطع می شود باید از پیش آماده باشید. نفری حداقل 60 لیتر آب بسته‌بندی برای 1 ماه ذخیره نمایید. روزی 2 لیتر بنوشید و بطری ها را در جای خنک قرار دهید. این حداقل نیاز شماست. اگر آب بسته‌بندی تمام شد باید آب جمع آوری کنید. می توانید به صورت جمعی با همسایگان چاه حفر کنید یا از باران بهره ببرید. پارچه‌ای تمیز یا ظرفی زیر باران بگذارید و آب را جمع آوری کنید. اما چون ممکن است آلوده باشد باید آن را تصفیه نمایید. اگر راهی برای آتش روشن کردن دارید می توانید آن را بجوشانید یا با پارچه صاف کنید. برای تصفیه بطری پلاستیکی را بردارید، ته آن را جدا کنید و داخلش به ترتیب پارچه تمیز، زغال خرد شده و در آخر شن اضافه نمایید. آب را از بالا ریخته از پایین آب تمیز خارج می شود. این روش را یاد بگیرید زیرا در بی‌آبی می تواند جانتان را نجات دهد. حالا گرمایش. بدون گاز و برق سرما خطرناک می شود. باید لباس گرم داشته باشید. پتو، کاپشن، جوراب پشمی. چند لایه بپوشید. سپس چوب خشک یا زغال جمع‌آوری نموده و در قوطی فلزی آتش روشن کنید. آن را در جای امن قرار دهید تا دود شما را آزار ندهد و دچار گاز گرفتگی نشوید. راه دیگر این است که سنگی را در آتش داغ کنید، با پارچه بپیچید و کنار بدنتان بگذارید. این کار شما را گرم می کند. یا اگر آب را گرم نمودید آن را در بطری ریخته و مانند کیسه آب گرم از آن استفاده کنید. اینها را از حالا مهیا کنید تا غافلگیر نشوید. به امنیت می رسیم. در جنگ باید از خود دفاع کنید. چاقو، چوب محکم یا هر چیزی که در دسترس است را آماده نگه دارید، زیرا ممکن است کسی بخواهد غذایتان را سرقت کند. باید نیرومند باشید و بتوانید خود را حفظ کنید. مخفیگاهی بسازید، گوشه‌ای از خانه، زیر زمین یا حتی در کمد. آن را با پتو بپوشانید تا در صورت خطر بتوانید پنهان شوید. این را از قبل مشخص کنید زیرا در آن لحظه فرصت فکر کردن نیست. با همسایگان یا دوستانتان گروه تشکیل دهید. در جنگ تنهایی نمیتوان دوام آورد. باید با هم بوده و مراقب یکدیگر باشید. گروه قوی و برنامه‌ریزی خوب امنیت شما را افزایش میدهد. پس از حالا به آن بیاندیشید. حالا بیماری. در جنگ که بیمارستانی نیست باید خود را مقاوم کنید. سویق و عسل بخورید تا بدنتان نیرومند بماند.
دستهایتان را با آب کم یا حتی خاکستر تمیز کنید. اگر زخمی شدید، عسل روی آن بمالید. این عفونت را کاهش می‌دهد. اگر تب کردید، پارچه‌ای را با آب کم خیس کنید و روی پیشانیتان قرار دهید. اگر اسهال گرفتید، کمی نمک و شکر در آب مخلوط کرده و نوش جان کنید. این درمانها ساده هستند، اما در آن موقعیت جانتان را نجات می‌دهند. جعبه کمک‌های اولیه آماده کنید. بتادین، باند، قرص، مسکن، اینها را از حالا کنار بگذارید، زیرا در جنگ زخم کوچک هم میتواند خطرناک شود. پس درنگ نکنید و همین حالا اقدام نمایید. حالا انرژیتان را مدیریت کنید. وقتی غذا و آب کم است، نباید زیاد تحرک داشته باشید. کمتر راه بروید، کار سنگین انجام ندهید و عرق نکنید تا آب بدنتان هدر نرود. باید بدنتان را در حالت ذخیره نگه دارید. شبها بیشتر بخوابید. خواب بدنتان را بازسازی می کند. در تاریکی که برق نیست، بهترین کار استراحت است. این را تمرین کنید تا با کمترین انرژی بیشترین مقاومت را داشته باشید. این راز بقاست. امید را از یاد نبرید. در جنگ وقتی فقر، بیپولی و استرس فرا می رسد، باید به یکدیگر دلگرمی ببخشید. دور هم بنشینید، داستان بگویید، بازی نموده و با هم صحبت کنید. زبان یاد بگیرید. دفاع شخصی را تمرین کنید. این روحتان را زنده نگه می‌دارد. جمع‌بندی: ما با هم آموختیم چگونه برای جنگ جهانی سوم آماده شویم. سویق درست کردیم، عسل و میوه خشک ذخیره نمودیم، آب بسته‌بندی کردیم، گرمایش را حل نموده و امنیت را تأمین ساختیم و در آخر برای بیماری آماده شدیم. این جنگ شاید هرگز رخ ندهد، اما اگر اتفاق بیفتد شما آماده اید. شما نیرومند هستید و می توانید زنده بمانید. پس از همین امروز شروع کنید. سویق را تف دهید، آب را ذخیره سازید و خودتان را نیرومند کنید، زیرا شما شایسته زندگی هستید. من به شما افتخار می کنم که تا اینجا با من همراه بودید. این دانشی که با هم ساختیم همون چیزی است که در سخت‌ترین روزها نجاتتان می دهد. در کتاب قرآن آمده است هر کس یک نفر را نجات بدهد همانند این است که تمام مردم را نجات داده است. پس دست به کار شوید، خانواده‌تان را گرد آورید و آماده شوید، زیرا شما توانایی دارید. به یاد داشته باشید پس از هر تاریکی روشنایی است. به خودتان قول دهید که زنده میمانید، میجنگید و امیدتان را از دست نمیدهید. حالا بروید و آماده شوید، زیرا آینده در دستان شماست. لطفاً کمی صبر کنید. اگر از این ویدیو لذت بردید، آن را لایک و کانالم را سابسکرایب نمایید. حتما دکمه زنگوله را فعال نموده تا به محض انتشار ویدیوی جدید مطلع شوید. لطفاً این ویدیو و کانال ما را به دیگران معرفی کنید تا آنها نیز بهره‌مند شوند و شما هم در اجر انتشار این علم با من سهیم باشید. از طرفی با این کار از ما پشتیبانی میکنید و ما را تشویق میسازید تا ویدیوهای بیشتری برایتان بسازیم. اگر نظر یا ایده خاصی دارید، لطفاً در بخش نظرات بنویسید و آن را کامنت کنید. خوشحال میشویم با ما در ارتباط باشید.